سلام دوستان، مصطفی حامدی هستم با یک ویدیو جدید از چنل ePohantoon. راوتر میکروتیک دارای تمام ویژگی های مانند راوتینگ، فایروال، مدیریت بندویت یا بندویت منیجمنت، اکسس پوینت، هاتسپات، سرور وی پی ان و موارد دیگر بوده که استفاده و نصب تمام این ویژگی ها آسان می باشد. برای نصب و مدیریت راوتر میکروتیک به نرم افزار وینباکس ضرورت است. این یک ابزار کوچک است که به شما امکان می دهد تا راوتر خود را با سادگی مدیریت و پیکربندی کنید. لینک دانلود این ابزار در دیسکریپشن است. سناریو ما قسمی است که میکروتیک راوتری که ما داریم پورت اولش با اینترنت یا با اس پی وصل است و 4 پورت دیگه ما کامرای وایرلس لان ساخته شده و آی پی ادرسی که از طرف اینترنت پرووایدر ما گرفتیم یا از طرف اس پی گرفتیم به قسم می باشه که 172.16.16.120 و سابنت ماسک می باشه 255.255.255.0 و همچنان دیفالت گیتویش یا پورتی که به حساب پورت 1 ما هست دارای آی پی ادرس 172.16.16.1 می باشه. و قسمی که گفتم 4 پورت دیگه ما که تو وایرلس لان ما به حساب لوکال ایریا می سازیم و یک بریج می سازیم و برای بریج لوکال ایریا نام میدیم و همچنان دارای آی پی ادرس رنج می باشه که 192.168.1.1.0 رنج و دارای سابنت ماسک 255.255.255.0 می باشه و دیفالت گیتوی ما است 192.168.1.1 که این دیفالت گیتوی ما یعنی به حساب وقتی که ما گفتیم بریج می سازیم 4 پورت ما که تو وایرلس لان ما خود پورت که به حساب کیبل وصل است به خاطر اکسس پوینت های دیگر یا خود کامپیوترهای ما که وصل میشه کامپیوترهایی که با وایر وصل میشه اینا در این رنج آی پی ادرس میگیرن و گیتویشون 192.168.1.1 داده میشه که زمانی که دی سی پی میسازیم و کنفیگریشن که بازی ما میبینیم مطابق زنمی معلومات بر هر یوزر داده میشه. با خاطر اکسس کردن راوتر میکروتیک به استارت منو میریم و همچنان اپلیکیشنی که اینستال کردیم وینباکس اکسس میکنیم. زمانی که وینباکس رن میشه اسکرین دیگه که بر ما میاد نشان میده که با کدام راوتری که شما اینستال دارین یا در شبکه تان دارین کدام راوتر است، چون بای دیفالت کنفیگریشنی که داره میکروتیک آی پی ادرس هم میده و ما دیگه با آی پی ادرس نمیریم مک ادرس انتخاب میکنیم و زمانی که مک ادرس انتخاب کردیم در بالا میاد و همچنان یوزر نیم پاسورد چیزایش هم میاد، لیکن بهتر طریقش نمیسته که با واسطه مک ادرس بریم در خاطر با دیفالت باز کنفیگریشن میشه ویندوز با ما نشان میده که دیفالت کنفیگریشن اگر ما ریموو میکنیم به خاطر چون قسمی که وعده کردیم که از صفر شروع میکنیم ریموو کرده بعد از پیش ما پاسورد میخواد چون قبلا پاسورد نداشت پاسورد نو میتیم ما یک پاسورد ساده برش میتم که یک 5 حرف است شما میتونید به حساب یک پاسورد بسیار استرانگ برش بتن چون به خاطر سکیوریتی بسیار یک پرکتیس خوبی است که پاسورد که با آسانی گس نشه و پاسورد باید ما انتخاب کنیم. زمانی که انتر میکنیم پاسورد برش ریست کردیم بعد از پیش ما به حساب سرور خود میکروتیک راوتر یک دفعه ریستارت میخواد. زمانی که ریستارت خواست ما بسیار با آسانی میتونیم که چند لحظه صبر کنیم و رفرش کرده بعد از باز و ما باز میاد که بدون اسکرین میاد این دفعه به ما نشان میده که آی پی ادرس نداره لیکن مک ادرس ما سیم مک ادرس است. رفرش زده و یوزر نیم پاسورد داخل میدیم و لاگین میشیم در سیستم. بعد از لاگین شدن اسکرین با ما اوپن میشه. زمانی که اسکرین با ما اوپن میشه در قدم اول بریم در بخش انترفیسز. انترفیسز یعنی تمام انترفیس هایی که در راوتر برام موجود است که 5 پورت است و یک پورت وایرلس لان است و ورچوال پورت می باشه. در پورت اول میریم یا در اینترنت 1 میریم به خاطر از این قسمی که نشان دادن در سناریو که پورت اول ما به حساب کت اس پی کت 1 وصل است که ما به خاطر سیستم علامت گذاری میکنیم 1 نوشته میکنیم. زمانی که 1 نوشته کردیم اوکی میشه باقی مانده 4 پورت که میمونه همراه وایرلس پورت. اینا قسمی گفتیم که با بریج میسازیم. در میکروتیک به طور پیش فرض هر پورت خود یک برادکاست دومین است. با برج یا پل زدن می توانید آنها را با یک رابط مجازی با نام بریج متصل کنید. به خاطر ساختن بریج روی بریج کلیک کرده باز مثبت انتخاب میکنیم. در اینجا نامش تغییر نمیدیم فقط ما بریج ون انتخاب میکنیم دیگه بخشش تچ نمیکنیم. اپلای کرده اوکی میکنیم.
در این بخش های غرض نمیگیریم. اپلای کرده اوکی میکنیم و بریج یک ساخته شد. بعد از ساختن بریج حالا پورت ها رو معرفی میکنیم، انترفیس ها رو معرفی میکنیم که در بریج کدام پورت ها تعلق به بریج میگیره. پورت دوم انتخاب میکنیم، بخش دیگه کلیک نمیکنیم، اپلای کرده اوکی میکنیم. زمانی که کردیم باز میریم پلاس ساین کلیک میکنیم و پورت وایرلس لین خود هم منبر بریج یک میسازیم و اپلای کرده اوکی میکنیم. به خاطر این بل ساختن وایرلس لین خود روی وایرلس لین کلیک کرده به علامت صحیح کلیک میکنیم. فقط به همین علامت کلیک کردن وایرلس لین ما اینیبل میشه. به خاطر شناسایی کردن پورت های انترفیس ما میخوایم که کامنت کنیم یا به حساب توضیح بدیم کدام پورت چی است و در کجا وصل است. و این خاطر اول کلیک میکنیم سر بریج اول و بریج اول میگیم در کامنت نوشته میکنیم که این بریج لان است، یعنی به حساب لان نتورک ما اینمی است. و همچنین بعد از زمانی که نام انتخاب کردیم اپلای کرده اوکی میکنیم، باز میریم و وان انترفیس خود با وجودی که وان انترفیس اینترنت وان نوشته کردیم و بهتر است که در کامنت هم ما نوشته کنیم که این پورت ما به حساب تعلق به چی داره. نوشته میکنیم وان، زمانی که وان نوشته میکنیم و حالا بسیار با آسانی با ما خانه هست نوشته میشه لان و لان ما بریج شده و همچنان وان انترفیس ما است که وان به حساب یعنی که تا اس پی وصل است. این به خاطر صرف به خاطر توضیح دادن کامنت ما دادیم دیگه. حالا بریم آی پی ادرس میتیم. به خاطر دو انترفیس خود سر آی پی کلیک کرده باز ادرس اسمی از انترفیس نو واسه میشه و ما دیگه سر علامه مثبت کلیک میکنیم. نوشته میکنیم 172.16.16.120 آی پی ادرسی که از طرف آی اس پی ما گرفتیم. بار 24 مطلب که 255.255.255.0 میاد. با مجرد که انتخاب کردیم اپلای میکنیم اتومات نتورک آیدی خودش میگیره. بعدا این عملیه رو تکرار میکنیم و بر انترفیس دیگه ما که بریج بوده برزو هم آی پی ادرس میتیم. او در اینجا دیگه هست قسمی که در دیاگرام ما دیده بودیم که اول بریج انتخاب کردیم 192.168 در این ما آی پی ادرس داشتیم 192.168.1.1/24. زمانی که اپلای میگیم اتومات نتورک آیدی ما را گرفت و همچنان انتخاب کردیم بریج است. اپلای اوکی میکنیم. این پروسه ما مکمل شد. با خاطر دینس ادرس میریم روی آی پی کلیک کرده بازم دینس انتخاب میکنیم و در سرور نوشته میکنیم 8.8.8.8 دینس سروری که از طرف گوگل با ما داده میشه و باز دینس دوم خود معرفی میکنیم که 4.2.2 می باشه و همچنان گزینه الاو ریموت ریکوست انتخاب کرده اپلای میکنیم. حالا معلوم میکنیم که ما که اینترنت وصل هستیم، یعنی روی آی پی رفته روی ترمینال رفته نیو ترمینال انتخاب میکنیم و دیگه پینگ میکنیم 8.8.8.8 را. زمانی که پینگ کردیم میبینیم که ما پینگ کردن نمیتونیم. پس به او خاطر میخوایم ببینیم که راوت ما کانکت است نیست که اینترنت در آی پی ادرس رفته راوت انتخاب میکنیم. زمانی که آمدیم میبینیم که دو نتورک ما آلردی اد است که یکی بر وان بوده و یکی بر بریج بوده. روی علامت مثبت کلیک میکنیم و میگیم دستینیشن ما انی باشه. بعد از انتخاب میکنیم گیت ادرس خود 172.16.16.1 بوده. با مجرد که انتخاب میکنیم سر اپلای کلیک میکنیم با ما نشان میده که نتورک ما ریچیبل است از طریق پورت وان. این انتخاب کرده اوکی میکنیم. باز میریم روی نیو ترمینال کلیک میکنیم و باز هم h.h.h پینگ میکنیم. میبینیم اون دفعه پینگ کرده تانستیم. مطلبی که ما که اینترنت وصل شدیم، یعنی راوتر ما حالا که اینترنت وصل است. DHCP مخفف داینامیک هاست کانفیگریشن پروتکل می باشد و با کامپیوترها در یک شبکه آی پی ادرس و دیگر مشخصات مانند سبنت ماسک و DNS ادرس را به طور خودکار می دهد و این طور می توانیم پروسه نصب آی پی را از یک جای مرکزی مدیریت نماییم. حالا میخوایم که DHCP سرور خود جور کنیم. روی آی پی کلیک کرده DHCP سرور انتخاب میکنیم. دیگه میبینیم که DHCP سرور ما کدام سرور دیگه داریم نداریم قبلا و همچنان نتورک داریم نداریم. او رو انتخاب چک میکنیم. بعد از چک کردن
میریم روی گزینه DHCP انتخاب کرده، با DHCP ستاپ میکنیم و همچنان بریج انتخاب میکنیم. بعدن میریم آی پی رنج با ما نشان میده که این رنج تان است. نکست کرده با دیفالت گیتوی ما نشان میده، همچنان نشان میده که از 2 آی پی گرفته 254 ما میتونه از 200 آی پی ادرس بتن که 192.168.1.200 میشه تا 245. باز نکست کرده دی ان اس ما با تایم نشان میده که تا کدام وقت اینمی آی پی ادرس اساین میشه. شبکه بیسیم کامپیوتر یک شبکه است که دو یا چندین کامپیوتر را با هم بدون لاین در یک محوطه محدود مانند خانه، مکتب و یا دفتر وصل می نماید. حالا میخوایم که وایرلس لان خود کنفیگر کنیم. روی LAN 1 کلیک میکنیم، انترفیس نو اوپن میشه. اما زمانی که انترفیس نو اوپن شد باز دیتیل است که تغییرات میاریم. این کمی کلان کرده میریم ببینیم و همچنان انتخاب میکنیم. اولین تب از جنرال معلومات است، در دومش میریم در وایرلس اینجا از تغییرات موضوعات میاریم. اولین چیزی که تغییر میاریم در مودش میریم که انتخاب میکنیم EP بریج انتخاب میکنیم. در بند هم تغییرات میاریم. در بند به خاطر از اینکه در کدام بند کار بته بند انتخاب کرده. بعد از چنل ویت انتخاب میکنیم. چنل ویت یا فرکانس های مختلف انتخاب میکنیم. چنل ویت غرض نمیگیریم، فرکانس های مختلف هست که اوتو را هم ما انتخاب کردیم، لیکن دیگه ما بهتر است که یک فرکانسی خاص انتخاب کنیم و اس آی دی رو تغییر میدیم. با نام ePohantoon_EP می حساب میره. زمانی انتخاب کردم. بعد از اینکه ریدی نیم غرض نمیگیریم، فقط در بخش سکیوریتی پروفایل وقتی که میبینیم بای دیفالت سکیوریتی پروفایل است. این بعداً باز ما میخوانیم که سکیوریتی پروفایل چی است و چه قسم میتونیم که سکیوریتی پروفایل خود جور کنیم. دیگه بخشا را غرض نمیگیریم. حالا می چک میکنیم که آیا واقعا زمانی که روکی کردیم اپلای کردیم میبینیم که به حساب برادکاست کرده نکرده و ما دیگه نشان میده که ePohantoon EP برادکاست کرده لیکن اوپن است. دیگه بخش میخوایم که وایرلس لان خود ما سکیور بسازیم. به این خاطر در وایرلس تیبل رفتیم، وایرلس لان انتخاب میکنیم یا لان انتخاب کرده. دیگه میبینیم در تب سکیوریتی پروفایل میریم. دیگه بالای علامه مثبت کلیک میکنیم، بر پروفایل خود یک نام میتیم و خاطر از اینکه پروفایل نیم باید باشه که معلوم باشه، چون پروفایل وان یا دیفالت چیزایی است که برای ما با آسانی معلوم نمیشه. به خاطر نام میتیم. برای دیگه نام میتیم ما برش میگیم که مایسیک پروفایل و همچنان مودش دینامیک کی انتخاب میکنم. زمانی که مودش دینامیک کی انتخاب کردم WPA 1 و 2 شاردش انتخاب کرده و حداقل باید 8 عدد باشه. ایما که از اینکه بیشتر باشه بهتر است و بعد از اون تایپ کردیم اوکی کرده پیش میریم و این رو میخوایم که امپلیمنت کنیم سر WLAN خود. زمانی که سر WLAN کلیک میکنیم دیگه با ما نشان نمیتیم، میریم در ادوانس مود انتخاب میکنیم و در بخش سکیوریتی پروفایل حالا میبینیم که هم مایسیک پروفایل آمده هم دیفالت آمده. یه انتخاب کردن اوکی اپلای میکنیم. زمانی که اپلای کردیم حالا میبینیم که نتورک ما سکیور نشان میده و کی میخواید به شما. زمانی که کانکت هم شدیم نشان میده اما که نو اینترنت، به خاطر از اینکه نو اینترنت است باید ما پیش بریم دیگه کارا رو پیش بریم. نت مخفف نتورک آدرس ترنسلیشن یا ترجمه آدرس شبکه است. این راه هست که آی پی آدرس خصوصی محلی را به پشت یک آی پی آدرس پابلیک یا عمومی پنهان میکند تا تمام کامپیوترهای موجود در شبکه محلی یا داخلی بتوانند با اینترنت وصل شوند. با خاطر اینکه ما اینترنت داشته باشیم باید ما بریم اولین کاری که میکنیم ما نتینگ کنیم یا نتورک آدرس ترنسلیشن کنیم از روی آی پی. بعد از اون انتخاب میکنیم فایروال. در فایروال آمده نت انتخاب میکنیم، روی مثبت علامه مثبت کلیک میکنیم. بسیار آسان است. در چین سورس نت میگیریم و همچنان در آوت انترفیس و نمو بند انترفیس خود انتخاب میکنیم و در اکشن میریم. بای دیفالت
اکسپت انتخاب است، ماست کارد انتخاب میکنیم و همچنان روی لاگ کلیک میکنیم. یک انتخاب کنیم، اپلای اوکی میکنیم. حالا به حساب ما میتونیم که از اینترنت استفاده کنیم. به این خاطر میبینیم در DHCP کدام آی پی لیست شده نشده تانوزه، یعنی کامپیوتر ما تانوزه آی پی نگرفته. فقط اینجا میرم دیسکانکت کنیکت یک دفعه میکنم کامپیوتر ما. زمانی که پس کنیکت میکنم مرا آی پی هم میده و کت اینترنت وصل میشم. حالا میبینیم که آیا ما آی پی گرفتیم نگرفتیم. آی پی گرفتم و 254 با ما داده. با این خاطر ما یک دفعه چک میکنم، در CMD میرم کمان مود در آی پی config/all میکنم و با ما در اینجا نشان میده که کدام آی پی ادرس گرفتیم. 254 گرفتیم و در اینجا هم نشان میده بعد ما 254 گرفتیم و همچنین به خاطر چیز یک دفعه میریم و چک میکنیم که آیا ما پین کردم میتونم یا نه اینترنت. بسیار آسان است. پینگ 888 پین کردم بر نشان میده که ریپلی آمد از طرف از او. میرم در براوزر و همچنین در براوزر هم چک میکنم که کامپیوترم که اینترنت فصل است، یعنی بسیار ساده است. youtube.com رفتم و دیگه میبینم که یوتیوب هم ما براوز کردم میتونم، پس یعنی کامپیوترم که اینترنت وصل شد. تشکر از شما. اگر این ویدیو را دوست داشتید این را لایک کنید و کانال ePohantoon را سابسکرایب کرده و برای ویدیوهای جدید روی علامت زنگوله کلیک کنید. خوب، این بود ویدیو امروزی ما. امیدوارم آموزنده بوده و شما را در ویدیو بعدی میبینیم. الله حافظ.